توضیحات این فیلم در مورد آشنایی و نحوه انجام کار با ژنراتورهای مولیبدن تکنسیون برای بخش‌های پزشکی هسته‌ای تشخیصی است. به طور کلی برای نقل و انتقالات مواد رادیواکتیو از بسته‌های مختلفی استفاده میشه. از بسته آزاد، صنعتی A، B و C استفاده میشه که ژنراتور مولیبدن تکنسیون مربوط به نوع A هست. برای انتقال این مواد رادیواکتیو وسیله نقلیه حد اکثر آهنگدوزی که میتونه توی سطح خودش داشته باشه 2 میلی سیمرت بر ساعته و در فاصله 2 متری از 1/10 میلی سیمرت بر ساعت این عدد نباید تجاوز کنه. این بسته ها قبل از اینکه انتقال داده بشن تحت آزمایش های نفوذ، فشار، سقوط آزاد و دوش آب قرار میگیرن. اگر بالای بسته رو نگاه کنید می‌بینید اینجا اون مرکزی که براش ارسال شده، مرکز سازنده، و اینجا اگر نگاه کنید با دقت اکتیویته رو می‌بینید که 22.2 گیگابکرل معادل 600 میلی کوری میباشد. کالیبراسیون، تاریخ کالیبراسیون رو اگه دقت کنید می‌بینید که جلوش نوشته شده، حتی ساعتش هم نوشته شده. دمای ذخیره کردن این یا نگهداری اینها حد اکثر باید 25 درجه سانتیگراد باشه. اینجا اگه با دقت نگاه کنید می‌بینید یه زمینه زرد سفید با 2 تا خط قرمزی که اینا مربوط به بسته‌های نوع A هست. ما یه شاخص اینجا داریم به اسم ترانسپورت ایندکس، شاخص ایندکس. چند تا تعریف آهنگ دوز رو برای این بسته‌ها انجام میدن. یک حد اکثر دوز روی سطح خود بسته بندی که حد اکثر میتونه نیم میلی سیمرت بر ساعت برای نوع A باشه. یکی در فاصله 1 متری میان اندازه گیری میکنن و حد اکثر میتونه 1/100 میلی سیمرت بر ساعت باشه. بر اساس این آهنگ دوزی که در فاصله 1 متری به دست میارن 100 برابر اون رو به عنوان شاخص انتقال در نظر میگیرن که برای نوع A حد اکثر میتونه 1 باشه که اینجا میبینید 7 دهمه. در ادامه توضیحات در مورد ژنراتور مولیبدن تکنسیون ما لازم داریم برای عمل میلکینگ 2 تا ویال رو به شما معرفی کنیم. ویال اول ویال محلول 0.9% سدیم کلراید قابل تزریقه که حتما باید استریل و بدون مواد تبضا باشه. و ویال بعدی که توی تصویر میبینید ویال خلل که این هم باید حتما استریل و بدون مواد تبضا باشه. دمای نگهداری هر دو اینها دمای اتاقه و همین دمای اتاق براشون کفایت. این توضیحاتمون برای عمل میلکینگ و داروسازی شیلدهای مختلف لازمه که به شما معرفی کنیم. این 2 شیلد اول مخصوص نگهداری سرنگان که این 4 سرنگ و این 1 سرنگ رو در خودش میتونه جا بده. شیلد بعدیمون که این اطرافش هم کاملا سربیه، درش هم سربیه، برای نگهداری ویال های رادیواکتیو. شیلد بعدیمون هم همینجور ولی عمل ویال گذاریش کاملا متفاوته. اگه نگاه کنید این یه ویاله که من رو به این صورت رو این قرار میدم و از پشت این بسته میشه و از جلو از اینجا ما میتونیم عمل کشیدن، دارو کشیدن رو انجام بدیم. مثال اینه که ما لازم داریم برای عمل میلکینگ به این صورت ما بعد این فاز بالاش رو باز کنیم. اگر دقت کنید میبینید یه دایره داره، بعد این 2 تا سوزنی که توی ژنراتور بود باید حتما توی این دایره قرار بگیره چون جنس این و ضخامت این کمتر از اطرافه، بنابراین راحت‌تر توی این سوراخ‌ها قرار میگیره. بعدی هم وکیومه که ما وکیوم رو به همین صورت باز میکنیم. اگر دقت کنید میبینید این هم یه محلی داره که وسطشه و کاملا مشخصه که باید تک سوزن بعد از این وسط قرارگیری بشه. برای تکمیل توضیحات ما آنباکس کردن و انجام کار با ژنراتور رو بهتون نشون میدیم. این یه ژنراتور جدیدی که فرستاده شده. خب همونجوری که می‌بینید فقط اکتیویتش با اون ژنراتور قبلی متفاوته که این 37 گیگابکرل برابر با 1000 میلی کوری که قبلی که ما داشتیم توضیحات رو روش میدادیم 600 میلی کوری. حالا اینجا اگه دقت کنید می‌بینید که یک اهرامی داره که باعث میشه این قفل بشه و ژنراتور توی این جعبه صفر بکنیم که ما الان می‌خوایم بازش کنیم. اینو برش دادیم با یه فشار کوچیک از این پایین در میاد. بعد به این صورت باز میکنیم
و این درش برداشته میشه کنار میز. یه دفترچه راهنما باهاش میفرستن که مربوط به ژنراتوره و توضیحاتی که لازمه توش داده شده که ما در ادامه تمام توضیحات رو در خود تصویر فیلم براتون میذاریم. ویال‌های نورمال سالینه که قبل از این براتون توضیح دادیم، برای خود این ژنراتور همراهش فرستاده میشه. این جعبه رو روش برمی‌داریم. همونجوری که می‌بینید یه ژنراتوره که باز 2 تا دریچه داره. دریچه ها رو که وردارم اگر بیاید از نزدیک ببینید اینجا 2 تا سوزن داره و این یکی یه سوزن داره. محل قرارگیری سالین با 2 سوزنه که بالا هم نوشته شده. محل قرارگیری ویال وکیومی که براتون توضیح دادم یه سوزنه که به صورت مکش باید گذاشته بشه. 2 تا جعبه ویال وکیوم هم پایین گذاشته شده، یعنی هر ژنراتوری که میفرستن 2 تا نورمال سالین و 2 تا وکیوم همراه خودش داره. خب این ویال خلا باید حتما در یه شیلد سربی که براتون توضیح دادم قرار بگیره، برای اینکه بعد از عمل میلکینگ این نورمال سالین میره و تکنسیوم رو با خودش میشوره از روی ستون مولبدن و میاره توی ویال خلا، که اون موقع ویال خلا دیگه تکنسیوم و پرتوزا داره و باید حتما دور شیلد سربی قرار بگیره که پرتوزای انگشتان و بدن رو به حداقل برای کارشناسا کاهش بده. خب ما این رو انجام میدیم. اگه اینجا رو نگاه کنید میبینید که این نورمال سالین رو از وسط، از اون جایی که دایره‌ای بود بهتون گفتم 2 تا سوزن رو توش قرار میدیم، به این صورت قرار میدیم. این ویال خلا رو هم از اون وسط تو این قرار میدیم و این رو روی اون قرار میدیم، شیلد سربی رو اون قرار میدیم. اگه دقت کنید میبینید که داره شسته میشه، داره مکش میشه و میره به سمت پایین و ستون روی آلومین رو داره میشوره و میاره و تکنسیوم رو به ویال خلا اضافه میکنه. مدت زمانی که ما باید صبر کنیم تا این اتفاق بیفته به میزان خلای این و 8 میلی لیتر نورمال سالین توی اون بستگی داره. معمولا زمان براش تعریف نمیکنم، ولی بهتره که ما اجازه بدیم تا عمل میلکینگ به طور کامل انجام بشه. ما باید بریم سراغ دوز کالیبراتور که بدونیم چه میزان اکتیویته اون محلول ما وجود داره که میتونیم امروز یا هر روزی که بخوایم با تکنسیوم کار کنیم در اختیار داریم که بتونیم داروسازی‌های بعدی رو انجام بدیم. این یه دوز کالیبراتوره که مدل CRC 55TR، یه دکمه پشتش هست که اگه دکمه رو بزنیم روشن میشه. این هم به این صورته که اگه دقت کنید هم پایین برای ویال جا داره، هم برای قرار دادن سرنگ ها توی این سوراخ جا داره که ما موقعی که تو دوز کالیبراتور قرار میدیم برای ما خانش رو انجام. خب صبر میکنیم تا این تصویر برای ما بالا بیاد. ما دکمه کنتینیو رو میزنیم، با این صفحه روبرو میشیم. اگه اینجا رو نگاه کنید میبینید که تکنسیوم با نیمه عمر 6.1 ساعت، تکنسیوم 99. ما میتونیم اینجا مواد رادیواکتیو متفاوتی رو که به ما اجازه میده رو انتخاب کنیم. مثلا اگه اینو بزنیم میشه گالیوم 67. دیگه برای ما به فرض اینکه ما داریم گالیوم رو اندازه‌گیری میکنیم عدد میاره. گالیوم نیمه عمرش 3.26 روزه، اسمش هم که نوشته شده، با گالیوم 67 هم اینجا دیده میشه. خب ما برمیگردیم با همون تکنسیوم 99. الان دقت کنید رو تکنسیوم 99. حالا ویالی که میلکینگ کردیم رو میاریم و در این قرار میدیم. نگاه کنید توی شیلد سربی میاریم و توی این قرار میدیم و این رو به پایین هدایت میکنیم. اگه اینجا رو نگاه کنید ببینید تقریبا 1 کوری یعنی 1000 میلی کوری برای ما خانش کرد، یعنی چیزی که روز اول با آنباکس کردیم و از ژنراتور میتونیم استفاده کنیم. خب این رو به همین صورت توی این قرار میدیم و برای استفاده بعدی ازش میتونیم استفاده کنیم.